سلام، جلسه چهارم کلاس است. جلسه قبل یه توضیحاتی راجع به لود پترن دادیم، تعریف لود پترن و ماس سورس. حالا این منو دیفاین گزینه های دیگه هم داره. به نظرم شروع بکنیم به ترسیم، بعد حالا هر جا نیاز شد دوباره برمیگردیم از منوی دیفاین توضیح میدم. باز برای ترسیم معمولا ما از ستون ها شروع میکنیم، بعد تیرها و سقف ها. توی یکی از پلان ها میام، مثلا طبقه دوم. برای ترسیم ستون میتونیم از این گزینه استفاده کنیم، کویک درا کالمن. گزینه های ترسیم اینجا هم هست، منوی درا. برای عناصر خطی این گزینه این قسمت هست، سقف ها و دیوارها این قسمت. الان این مثلا میشه برای ترسیم ستون ها. ترسیم تیرها از این دوتا گزینه میشه استفاده کرد، تیرهای فرعی و بادبند ها تو این گزینه آخر برای ساز فلزی. حالا من از همین استفاده میکنم. ببینید ترسیم هم به چند روش میشه: وان استوری، آل استوری، سیمیلار استوری. پایینو ببینید، وان استوری رسم کنیم یعنی ترسیم فقط توی اون پلان انجام میشه. مثلا من تو طبقه دومم، فقط تو طبقه دوم ترسیم میشه، تو ما بقیه طبقات هیچی ترسیم نمیشه. آل استوری انتخاب بشه، هر چی که اینجا ترسیم بشه تو بقیه طبقات هم خودکار انجام میشه. سیمیلار استوری اگه انتخاب بشه به این صورت هست که اون زمانی که اومدیم طبقات رو تعریف کردیم، یکی از طبقات مثلا طبقه یک گفتیم مستر، طبقه دو، سه، چهار، پنج، شیش تا روف، اینا رو گفتیم سیمیلار تو طبقه اول. وقتی که سیمیلار استوری انتخاب بشه تو یکی از این طبقات هر چی که ترسیم بکنیم تو مابقی طبقاتی که بهش سیمیلار شده تکرار میشه. مثلا من تو طبقه دو هستم، شروع میکنم ترسیم، تو طبقه یک و طبقه سه، چهار، پنج، شیش و روف تکرار میشه. از این گزینه سیمیلار فعلا استفاده میکنیم. میریم جلو. ستون ها اولیش محور یک و آه. خب این گزینه انتخاب میکنیم. یه سکشن بعد اینجا ازتون میپرسه مقطعش رو میخواید چی انتخاب بکنیم. خب من برای شروع چیزی ندارم برای این مقطع، من نمیدونم چی برای جواب میده. نگاه میکنم ببینم این مقطعی که توی نقشه معماری گذاشته چند در چنده، عرض 40، ارتفاع 60. اگه مقطع 40 در 60 شروع میکنم، این مقاطع هم قبلا از فایل قبلی ایمپورت شده اینجا. یه مقطع 40 در 60 ببینم دارم اصلا توی اینجا. 40 در 45، 50 55 و 40 در 60. مثلا از گزینه 40 در 60 که 10 تا 18 هست شروع میکنم. ما فرآیند طراحیمون سعی و خطا، یه چیزی شروع میکنیم بعد ببینیم تو اون طراحی جواب میده، ضعیفه یا قویه، بعد دیگه هی تغییرش میدیم. ولی بهترین گزینه برای شروع همون چیزی که تو معماری گذاشته، که معمار تایید کرده که چنین ستونی اینجا از نظر معماری مشکل ایجاد نمیکنه. مومنت ریلیز دو تا گزینه داره، پینت، کانتینیوس. اگر اتصالات انتهایی ستون ویدار باشه کانتینیوس، اگه مفصلی باشه
بیند. ما ستون ها بون چه سازه بتونی باشه، چه فلزی باشه، چه قاب مفصلی باشه، چه قاب خمشی باشه، تو طبقات به هم پیوسته است، اتصال مفصلی به هم ندارن. تیر به ستون ممکنه مفصلی باشه تو قاب مفصلی، ولی ستون ها ستون به ستون با هم پیوستگی داره و کانتینیوسه. اینو کانتینیوس انتخاب میکنم. اگر مفصلی بود پینت. انگل زاویه قرارگیریشه. ببینید الان یه 40 در 60 که 40 اش افقی، 60 اش عمودی، یعنی بعد بزرگترش عمودی. حالا اینجا من نمیدونم کدوم بعدش رو باید بگیرم. الان ببینید یه پیشنمایشی داره، خطوط آبی رنگ رو میبینید، نشون میده 60 اش افقی، 40 اش عمودی. خب من اینجا 90 درجهش کنم، 90 اش رو بذارم، البته تغییر نمی کنم. موقعی که ترسیم بکنم میبینم که میشه 40 افقی 60 عمودی. این پلان آفست x و y برای وقتی که رو تقاطع گرید لاینر نخواهیم رسم بکنیم. مثلا من بخوام یه ستون این وسطه بذارم، مثلا اینجا، طوری که مثلا 2 متر افقی از اینجا فاصله داشته باشه، 1 متر هم عمودی. اینجا آفست ایکسش رو میزنم 2 متر 200 سانتی متر، عمودیش میزنم 100، ولی چون رو به پایین میخوام بگیرم 100 منفی میذارم. ببینید اینجا رسم میشه. معمولا چون ستونهای ما رو تقاطع گرید لاین ها هست، نیازی به این گزینه نیست. بذارید دو تا ستون دیگه هم رسم بکنم، اون یکی محور بی و اون یکی محور دی، هر سه تاشون هم عمودیش بعد بزرگه. خب این قسمت کاردینال پوینت. ببینید من الان دارم ترسیم میکنم وسط ستون میفته رو آکس، رو محل کلیک من، ولی نقاط دیگه هم داره دیگه، گوشه ها، چهار تا گوشه داره، چهار زل داره، وسط چهار زل داره، ممکنه ما بخوایم اونجا ها بیفته. مثلا اینجا یک باتم لفت یعنی پایین چپش بیفته، دو باتم سنتر یعنی پایین وسطش بیفته، سه باتم رایت پایین راستش بیفته، چهار میدل لفت یعنی چپ وسطش بیفته، این میدل سنتر هم که وسطشه، میدل رایت یعنی راست وسطش بیفته، تاب لفت یعنی بالا چپش بیفته، تاپ سنتر یعنی بالا وسط بیفته، تاپ رایت بالا راستش بیفته، تاپ سنتروید هم که سنتروید هم همون با گزینه میدل سنتر یکی دیگه، مقاطع متقارن رو هم بیفته. حالا مثلا من یه گزینه دیگه شو انتخاب بکنم، باتم لفت. البته اینجا بعضا باید سعی و خطا بکنید، مثلا باتم لفت لزوما اینجا من بزنم گوشش نمیفته، چون اینجا من 90 درجه چرخوندم، الان یه جوری افتاده اینگاه که باتم رایتش افتاده. اینا رو باید با سعی و خطا ببینید هر کدوم کجا میفته. مثلا باتم سنتر حالا این دیگه هم خودش افتاد، وسط پایینش افتاد، میدلش افتاد، ولی به جای چپ راستش افتاد. فکر میکنم بخاطر این زاویه است که دادیم 90 درجه. اگر مثلا اینا صفر بدیم، نشد. شد چی؟ میدل، نه اونا بازم نشد.
بالاخره این نمیدونم چه جوری، بعضیش اون چیزایی که ما انتظار داریم همخوانی نداره، بالاخره باید با سعی خفه ببینید کدوم گزینه مد نظر شماست. خب من برگردونم به حالت اولیه. این گزینه عمده موارد کاربرد نداره، بعضی موارد خاص ممکنه کاربرد داشته باشه. خب بریم محور بعدی، محور دو که روی او یکی سیه و دی ستون داریم، همش هم عمودی. اینجا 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 ای وای من رو میده لفت گذاشتم، اینو بذاریم هم روی میدل سنتر که دقیقا وسط بیفته. محور سه ببینیم کجا ستون داریم، همون ستایی بالاست دیگه، اومده پایین اینجا و اینجا و اینجا. و محور چهار هم نگاه میکنم، بازم ستایی بالا که گراه شده. خب ستونا ترسیم شد، اینجا میتونید ببینید به صورت تریدی ستون ها، حالا تو الیویشن ها هم میتونید ببینید، مثلا تو محور آ ستون ها رو میتونید ببینید. بذار ببینم اینجا، بله درست، ستون های خرپشته ولی دیگه رسم نشده چون خرپشته سیمیلار نبود بهش. برای ستون های خرپشته نگاه میکنیم تو طبقه بام، اینجا این چهارتا ستون اومده تکرار شده. حالا یا من میام این چهارتا رو اینجا رسم میکنم به این شکل، ترسیم تمام میشه، یا اینکه میام چیکار میکنم از ستونای طبقه پایینش یا حالا هر طبقه دیگه رو وان استوری بگذارم، اینا رو انتخاب میکنم. الان میبینید نوشته چارجر تو چار فریم، این گوشه نوشته سلکت. یه گزینه ریپلیکیت اینجا داره برای کپی کردن، ریپلیکیت ریپلیکیت اگر شما بخواید داخل پلان کپی بکنید از لینیرش استفاده میکنید. بذار من جای چهار تای فعلا یه دونه انتخاب بکنم، مثلا اینو انتخاب بکنم، ادیت ریپلیکیت، با کنترل آر هم میاد. ببینید هر کدوم از این دستور های کنارش یه دسترسی سریع هم داره، مثلا من بذارم کنترل آر هم میاد. لینیر تو صفحه است، دی ایکس دی وای میگیره، مثلا میگه در چه فاصله میخوای کپی بکنی، مثلا میگم در 100 سانتی متری ایکس 150 سانتی متری وای. اینجا میگه چند تا کپی میخوای، من میگم یک، اگه بیشتر بخوای مثلا هر تعداد. دیلیت اوریجینال رو اگه بزنید به جای کپی موو میکنه، یعنی خود اصلش رو پاک میکنه فقط کپی میکنه. پیک تو پوینت هم اگه بذارید میتونید به جای این اعداد مثلا بگید اینو از اینجا به اینجا کپی بکنید، از اون امکاناتیه که تو اتوکد هم دارید. حالا از اینجا تا اینجا خودش عدد گذاشت 75 سانتی متر، اوکی بکنم میاد اینجا رو هم میاد. حتی چهار تا ستون الان من انتخاب کرده بودم، چهار تاش کپی شد. اگر این دیلیت رو بزنم قبلیش رو پاک میکنم. خب ردیال تو مختصات قطبی کپی میکنه، سنتر میشه مرکز
فلان، یعنی صفر و صفرش، اگه من اسپسیفی بزنم میتونم یه نقطه خاص، مثلا نقطه به مختصات 200 و مثلا 300 رو بدم، یا اینجا پیک بزنم یه نقطه خاص، مثلا این نقطه رو مشخص بکنم. بعد میگه تحت چه زاویه‌ای میخوای کپی کنی، مثلا میگم 30 درجه. از اینجا به اینجا یه خط میکشه 30 درجه دورانش میده. چند تا کپی میخوای؟ مثلا میذارم 2 تا. این گزینه روتیت لوکال اکسس هم که اگه بزنید علاوه بر کپی کردن ستونم میچرخونه، یعنی الان ستونی که عمودیه مثلا به اندازه 30 درجه خود ستونم چرخش میده کپیش میکنه. الان اینو بزنیم ببینیم چی شد. دو تا این ورش گذاشت، جهت مثبتش هم پاد ساعت گرده، اگه میخواستین این ور بیفته باید منفی میزدید. یه باری که بزنم اینجا منفی 30 میزدیم این طرفش میبوده. ببینید نسبت به این نقطه، ببینید یه خط اینجوری ترسیم میشه، بعد این خط رو یه بار 30 درجه میچرخونه میاد اینجا، یه بار دیگه 2 تا 30 درجه 60 درجه میچرخونه میاد اینجا کپی میکنه. خود ستون هم چرخیده 90 درجه بود، الان زاویهش تغییر کرده. این هم مختصات قطبی. اگه بخوام توی یک طبقه دیگه کپی بکنم، گزینه استوریو، استوریو میزنم تو اون طبقه که مد نظرمه اینو کپی میکنم. مثلا من تو طبقه پنت خرپشت مد نظرم انتخاب میکنم، میشه چند تا طبقه رو همزمان انتخاب کرد. الان من یه طبقه اونو میزنم و اوکی میکنم. الان میرم طبقه پنت میبینم این 4 تا ستون کپی شده. خب قبل از اینکه برم تیرا رو ترسیم بکنم، ببینید تکیگاه اینا رو ببینید، به فونداسیون تکیگاه مفصلی گرفته، سازه بتونی ستونها اتصالاتشون به فونداسیون گیر داره، یعنی هیچ آزادی دورانی نداره، حتی سازه فلزی هم میشه بگیم اونم گیر داره. خب من میرم طبقه بیس رو وان استوری میگذارم، همه این نقاط رو انتخاب میکنم، میخوام اتصالات اینا رو گیر دار بکنم. برای تغییر اتصالات منوی اساین جوینت ریسترین، اساین جوینت ریسترین میتونم اتصالات رو تعریف بکنم. تو سفرم باید یه دسترسی بهش داشته باشم. اینجا تو صفحه ندارم، اینجا تولبارش نیست، حتی میشه تولبارش هم دستکاری کرد. اینو میزنم، 6 تا گزینه داره، 3 تاش ترنسلیشنه برای جابجایی آزادی حرکت، 3 تاش روتیشنه برای دورانه آزادی دوران، جابجایی در راستای ایکس و وای و زد، دوران حول محورهای ایکس و وای و زد. گیردار باشه، بعد هر کدوم از اینا تیک بخوره، یعنی در این راستا آزادی حرکت یا آزادی دوران نداره. گیردار باید هر 6 تاش رو ببندیم. این گزینه ها هم زیرش هست برای دسترسی سره، اینو که بزنیم کامل همه رو گیردار میکنه، اینو که بزنیم اتصال میشه مفصلی، فقط ترنسلیشن ها بسته میشه، آزادی حرکت نداریم ولی دوران ها آزاده. اینو بزنیم قلتکیه، فقط در راستای محور زد، راستای عمودی حرکت نمیکنه، و اینو که بزنیم کل درجه آزادی ها رو بر میداره، کلن آزاد میشه.
من میخوام کامل گیردار بشه، اینو میزنم اوکی بکنم، این اتصال هنوز تغییر نکرده. بذارید رفرشی بکنیم. الان ببینید شکلش عوض شد، سطح مستطیل میکشه که اون نشانه اتصال گیرداره. هر کدوم از اینا هم خواستید روش کلیک راست میکنید، تو منو اساینمنت لیسترین میگه کدوم ها بسته شده. مثلا اینجا ببینید UX, UI, UZ, RX, RY, RZ همه رو زده Yes، یعنی بسته شده. هر کدوم هم خواستید میتونه از اینجا عوض بکنید، نو بکنید، یعنی اون درجه آزادی باز شده. مرحله بعدی ترسیم تیراست. تیرها رو دیگه تو نقشه معماری که دیگه نمیکشه، خودمون باید رسم بکنیم. خب تو پلان معمولا رسم میکنیم تیرها رو. از این گزینه میشه استفاده کرد یا این گزینه. این گزینه ببینید اینجا هم دسترسی داریم، درا بیم، این گزینه اول یا دوم. این گزینه دوم که یک خط قرمزی وسطش داره برای ترسیم سریعه که رو گرید لاین ها رسم کنم. مثلا اینو من بزنم با یک کلیک اینجا یه تیر رسم میکنه، یا اینجا یک کلیک رسم میکنه، حتی میتونم یه باکس بگیرم یه دفعه چند تا رو رسم بکنم به این شکل. اما ببینید خیلی وقتا این برای ما مناسب نیست. من میخوام مثلا تیر کج بذارم از اینجا به اینجا، دیگه چون رو گرید لاین نیست این گزینه بهم چیزی نمیده. گزینه هایی که داریم، پراپرتی مقطعی تیر رو میگه چی بگیرم. اینجا میگه کانتینیوس یا پینت، یعنی تیر اتصالاتش گیرداره یا مفصلیه. این آفست هم برای وقتی که بخوایم روی گرید لاین رسم نشه. مثلا من اینو میزنم 100، اینجا که میزنم 1 متر این ورترش رسم میشه. حالا اگه مثبت بدیم سمت چپش میفته، منفی بدیم سمت راست این ورش میفته. گزینه هم که خب این گزینه که از اینجا هم دسترسی داریم، میشه باش تیرایی کج هم بکشیم، تیرایی که رو گرید لاین هم نیست بکشیم. بذار من اینو بذارم رو سیمیلار استوری. یه مقطع اینجا باید انتخاب بکنیم برای تیر، اینم باز سعی و خطاییه. کانتینیوس پیند گیردار مفصلی و این آفست هم اینجا داره مثل قبلی. حالا اینکه چه مقطعی برای تیر انتخاب بکنیم، خب میگم سعی خطاییه. سعی بکنید ارتفاع از 40 سانت کمتر نگیرید. من که در مورد تیرهای فرعی طول کوتاه که 35 سی هم بعضا جواب میده. دهانهای بزرگ حالا اینجا ما نداریم، مثلا 8 متر 9 متر برای که خیزش جواب بده. یه ضابطه تو مبحث نهم داره حداقل ارتفاع تیر، از اون ضابطه کمک بگیرید برای اینکه یه ارتفاع اولیه برای مقطعتون انتخاب بکنید. فکر میکنم فصل 9-11 هست. اینجا بر حسب اینکه تیراتون پیوست تکیگاهی ساده باشه، پیوسته از یک طرف دو طرف یا کنسول باشه، یه نسبتی از طول رو گفته. مثلا میگم فرض کنید این تیر رو من میخوام رسم بکنم، این تیر از بالا پیوسته نیست، از پایین پیوسته است. دهانه 6 و 40 میشه پیوسته از یک طرف ال به
18 و نیم. ال میشه 640 تقسیم بر 18 و نیم. ارتفاعش مثلا میشه 35 سانتی. حالا من 40 بگیرم کافیه. در مورد عرض تیر سعی بکنید عرض تیر از عرض ستون بیشتر نشود، خصوصا دهانه آخر، اونجایی که دیگه تیر قطع میشه دیگه اصلا نباید بیشتر بشه، چون آرماتورای تیر باید بره تو هسته ستون مهار بشه، نمیتونه بیرون بیفته. حالا این وسط ها یه ذره بیشتر شد اشکال نداره. اینجا مثلا عرض تیرای من 40 سانته، عرض ستون هم 40 سانته، برای اینجا 40 برای عرض تیر خوبه. حالا اگه یه ذره هم کمتر باشه علاوه مسائل اجرایی بهتر میشه. این ور والا عرض ستون ها 60 دستم بازتره بر عرض تیر. سعی بکنید عرض تیراتون از 3/4 عرض ستون کمتر نشه. مثلا اینجا که عرض ستون برای جهت افقی 60 سانته دیگه 45 کمتر نگیرید، کمتر بشه اشکال ممنوع نیست دا. نه اینکه ممنوع باشه ولی بهتر کمتر نگیریم. بعضی جاها محدودیت معماری دارید کنار راپله، کنار راپله اگه راپلهتون خیلی چسبیده باشه به دیوار، عرض تیراتون اگر زیاد باشه موقع بالا رفتن از راپله اون فردی که بالا میره شانش به تیر گیر میکنه، اصطلاحا میگیم شانگیر میشه. این تیره تو تراز طبقه است، این هم خود نیم طبقه است دیگه، خیلی اختلاف تراز اینا با هم ندارن. شانه ای که مثلا برای یه فرد عادی، خب شانه حدود 1.5 متر از کف میشه، اینجا گیر میکنه. حالا اینجا ببینید تو این حالت خاص راپله یه مقدار شیفت داده شده این ور، خیلی مشکل ساز نمیشه، یعنی تا عرض مثلا ستون شما میتونید بگذارید، ولی این ور نه. این ور این خط قرمزه که لبه راپله است یه کمش رفته داخل ستون، از این لبه بعد شما بگیری دیگه عرض تیر نهایت میتونه اینجا 40 سانت باشه. عرض تیر نهایت کمتر از 25 سانت نباید باشه، حداقل عرض 25 سانت. عرض رو یه مقدار بیشتر بکنید از تراکم آرماتور کم میکنید، یعنی آرماتوراتون اگه عرض خیلی کم باشه آرماتورا جا کردنش تو تیر سخته. خب من چیکار کنم؟ راستای عمودی من 40/40 بگیرم، بیه 40/40، اینایی که تیره من با بی اسمشونو با بی شروع کردم، سیمیلار هم کردم که تو بقیه طبقات هم رست بشه، اتصالات هم گیر داره. تو سازه بتونی اتصالات مفصلی اساسا نداریم یا به سختی میشه ایجاد کرد. ساز فولادی هم گیردار داریم هم مفصلی. خب از اینجا شروع میکنم میام اینجا، دوباره ادامهش میرم اینجا. ببینید یه اسنپ هم داره ها، تو منوی درا اسنپ آپشن داره که شما مثل اتوکد نزدیک یه سری نقاط که بشین خودش جذبش میکنه، لازم نیست خیلی زوم بکنی. مثلا اینجا رو چین جوینت گره ها، تقاطع گرید لاین ها اسنپ داره. گزینه های دیگر هم هست، مثلا لاین لاین اند میت پوینت، دو انتهای خطوط و مرکزشون دیگه، مثلا پرپنتیکولار یعنی هر جا که عمودی باشه، اینترسکشن مثلا یعنی تقاطع عناصر،
و موارد دیگه میتونید اسنپ استفاده کنید. حالا من با همینو پیش برم، فعلا احتیاج نداریم. تمام که میشه ترسیم کلیک راست میکنیم، از مود ترسیم موقت خارج میشه، میام این بر. اولی، دومی، سومی. ببینید باید انقدر نزدیک بشم که یه دفعه نشون بده که گرفته. الان ببینید نزدیک که میشم یه دفعه می‌نویسه گرید پوینت D1، یعنی اون نقطه دیگه الان تو اسنپش جذب شد. یه ذره جا به جاش کنم موس و دیگه خارج میشه. اینجا هم همینطور. این گزینه آخر ببینم کج بخوام بگیرم مشکل ایجاد نمی کنم. تا لبه را پله میشه. ما ایدئالمون اینه که تیرامون مستقیم باشه، ولی خب از وقت نمیشه دیگه. خب برای افقی ها چون 60 سانتی ترجیح دارم که عرضش رو 45 بکنم، ارتفاع همون چه دقت میکنم این تیرایی که رسم میکنم وسط آسانسور و راپله نره، مثلا اینجا لبه آسانسور مشکل ایجاد نمیشه. شروع میکنم، میام اینجا ماوس رو نزدیک میکنم ببینم هر وقت که دیگه گرفت نشون داد کلیک میکنم میام اینجا بعدی. الان که تمام شد کلیک راست میکنم از مودش خارج میشم. الان دیگه موقتا ترسیم تیراب تمام شد، اینو ببندم، از اینم میتونم ببخشم، یه اسکیپ هم بزنم کامل دیگه خارج میشه. بقیه طبقات هم نگاه میکنم ببینم این تیراب ترسیم شد به غیر از خرپشته. خرپشته رو نگاه بکنیم اینجاست. این ورش کج بزنم میفته بیرون. یه دونه این سه تا تیر رو فعلا رسم بکنم. این دو تا افقی ها 45 باشه، هرچند که میتونم اون طبقات آخر سایز ستونه رو کم بکنم، یعنی لازم نیست تو همه طبقات 40 در 60 برم، تو طبقات آخر میتونم مثلا 40 در 40 35 در 35 هم انتخاب بکنم. خب برای عمودیش بهتر 40 در 40 بکنم که دیگه از ستون عرضم بیشتر نشه. اینجا کج رسم بکنم میفته تو فضا، اینجوری میشه، و یه دونه مستقیم رسم کنم از اینجا، یه دونه از اینجا تا اینجا. خب تیرا تقریبا ترسیم شد. حالا بذار ببینم کنسولم دارم یا ندارم. همکف اول، دوم تا ششم. دوم تا ششم یه کنسول دارم اینجا، طولش چقدره ببینم، از عکس ستون اینجا میشه تا این بالا حدود 1.5 متر. خب همه طبقات نیست، طبقه اول ندارم. اینو من
به جای سیمیلار رو وارنستوری میگذارم، طبقه اول رو رسم میکنم، تو بقیه طبقات کپیش میکنم. طولش چقدر؟ 1.5 متر. حالا ببینید یه مشکلی هست، من این شروعش رو اینجا انتخاب کردم، پایانش چیو کجا بذارم؟ یا باید یک گرید لاین بالا بذارم که پایانش مشخص کنه، یا اینکه از این گزینه های دراین کنترل تایپ استفاده کنم که پیشورزش نمونه. فیکس دی ایکس اند دی وای بزنم، طول ایکس و وایشو میدم و ترسیم میکنم. اینجا الان ایکسش تیری که طولش 1.5 متر در راستای وای، یعنی ایکسش 0 وایش 1.5. شروعش رو کلیک میکنم، پایانش رو دیگه هر جای صفحه بزنم مهم نیست. الان ببینید یه تیر اینجا ترسیم شد، کلیک راست بکنیم اینجا تو جیومتری بهمون نشون میده که این تیره طولش لنف 1.5 متره، همونی که میخواستم. یه تیره دیگه هم به همین مشخصات اینجا باید رسم بکنم، دوباره رو فیکس دی ایکس دی وای بزنم، شروعش رو کلیک بکنم، دیگه پایانش هر جا کلیک بکنیم خودش میده. اینجا گزینه های دیگر هم داره، فیکسد لنف، مثلا فیکسد لنف بزنیم، هر جا کلیک کنیم تیر با این طول مثلا اینجا 2 متر میده به من. فیکسد لنف اند انگل بزنم، هم طولش رو باید بدم هم مثلا زاویهش رو. الان طولش 2 متر، زاویه 45 درجه. من کلیک میکنم، بعد دیگه هر جا که کلیک بکنم یه تیر مورب میده با زاویه 45 درجه. پارالل تو انگل یه زاویه میدم مثلا زاویه 30 درجه. هر جا کلیک بکنم این تیره زاویهش در هر صورت 30 درجه است مورب، و پارالل تو ایکس یعنی افقی رسم بکنم. پارالل تو وای یعنی عمودی رسم بکنم، حالا مثلا اینجا دیگه، ولی طولش ثابت نیست، طولش میتونه هر طولی باشه. به این شکل میتونیم از این گزینه هم استفاده بکنیم. خب حالا این اضافاتش من انتخاب بکنم پاک کنم. خب در مورد انتخاب کردنم، ببینید من میخوام این تیر اضافه ها رو مثلا من انتخاب کنم و پاک کنم، اگر موس رو از چپ بگیرم بیام به سمت راست، تنها چیزایی رو انتخاب میکنه که کامل توی این باکس بیفته، الان مربعی که با موس هم ایجاد کردم، الان اینه که اینجوری من کشیدم هیچی رو انتخاب نمیکنه، چون هیچ عضوی نیست کامل بیفته. اگه اینجوری بکشم الان این ستون و اون تیر کجه داخلش میفته انتخاب میکنم، این دوتا جون دوتا فریم انتخاب کرد، هر کدوم هم خواستیم من انتخاب خارج بکنیم کامل مثلا سلکت میزنیم کلیر سلکشن. اگه از راست به چپ بکشم هر چیزی که یه جزش بیفته داخل این باکس انتخاب میکنم، لازم نیست همش بیفته. اگه اینجوری که میکشم سه تا تیر هست که حداقل یه تیکش افتاده داخل این باکسی که با موسم ساختم. این سه تا انتخاب شد، پایین هم می‌نویسه سه جوینت سه فریم انتخاب شد، همینجور اینجا یا اینجا انتخاب که کردم، یا دکمه دیلیت رو از کیبورد میزنم یا ادیت دیلیت. خب با
برم رو همین کنسول، دو تا تیر اینجا من زدم، ترسیم کردم. حالا انتهای این کنسولا یا میتونیم تیر بگذاریم یا حالا لزومی هم نداره حتما تیر باشه، شما یه دال بتونی که ترسیم بکنید، حالا انتهاش تیر هم نبود مشکلی نیست، یا میتونید اگه سقفتون تیرچه بلوکه اینجا مثلا تیرچه بگذاریم ولی تیرچه دوبل بگذاریم. خب من همینو فعلا فرض کن دیگه تیری نمیگذارم، همینو من برم کپی بکنم تو بقیه طبقات هم بگذارم، طبقه دو گذارم، برم تو استوری طبقه دو که ترسیم کردم، بقیه طبقات غیر از پنتو انتخاب میکنم، اوکی میکنم. حالا برم بالا میبینم ترسیم شده. یه وقت هم هست ببینید الان مثلا این گرید لاین ها مزاحم من نمیذاره تیرا ببینم، میتونید اینجا کلیک راست بکنید، ست گرید سیستم ویزیبیلیتی غیر فعال بکنید، موقت اونا رو حذف بکنید، ببینید صفحتون یه ذره خلوت بشه. حالا برگردونمش به حالت اولیه میشه همینجوری. خب این هم تیرای کنسول. در مورد راپله و آسانسور، خب این راپله و آسانسور حالت بازشو هم بعد کنارش یه سری تیر تعریف بشه و دور راپله یه سری تیر داشته باشه. مثلا یه تیر اینجا من میخوام که بیاد لبه راپله قرار بگیره، دیگه میتونم اینجا رو بذارم رو سیمی دارتون، همه طبقات دارم، یه تیر ترسیم بکنیم برای لبه آسان. حالا اینجا چون خیلی نزدیک به اینه و با این میتونه تداخل بکنه، میتونم اصلا این تیکه رو تیرم نذارم، دال بگذارم. حالا فعلا برای که لبش مشخص بشه یه تیر رسم بکنیم، تیر هم فعلا 40 درجه گرفتم ولی بعدا پاکش میکنم چون اینجا به هم خیلی نزدیکن و تداخل ایجاد میکنه. این شد لبه راپله من، راپله هم ولی تا پایین نمیاد، تا اینجا میاد. مرز بین آسانسور و راپله هم یه تیر بگذارم اینجا میشه. اولا این تیرا آکسش رو اینجا ببینم چقدر عرض راپله، عرض این دیواره است 20 سانت. حالا ما مثلا خب 20 سانتی خیلی جالب نیست، حداقل 25 سانت بگیریم، ببینم از این لبه تا آکس چقدر فاصله است. از اینجا که لبه آسانسوره تا آکس 4 متر و 20 سانت، لبه تیر من تا آکس 4 متر و 20 سانت، تیرم فرض کردم 25 سانت ارزشه، آکس تیره نصف 25 سانت که میشه 12.5 ازش کسر میشه، میشه 4 متر و 7 سانت. خب میتونم اینجا چیکار کنم؟ اولا مختشو بکنم 25، مقطع 25 سانتی ندارم، بذارید اول بسازمش Define Section Property Frame Section، از اون 30x40 یک کپی بگیرم. بفرم 25x40
حتی این 40 درصدی برعکسه. ببینم این جابجا باده شده، بعد 40 اینجا باشه، 30 اینجا برعکس داده شد. خب یک کپی ازش بگیرم، 30 در 40 بکنم 25 در 40 واید ارزش بکنم 25 سنت. برای چیزش بس نمیزنم، اوکی میکنم. خب قرار شد به فاصله 4 متر و 7 سانت 4.75 سانتی باشه. اینجا دیگه اون پلان آفست به سانتی متر به کار میاد، 4.75 میده. ولی خب ببینید من مثبت بدم میفته بالاش، ببینید بالا داره ترسیم میکنه، ببینید خط چینه الان بزنم میفته بالا. برای که بیفته پایین بعد اینو منفی بدم، منفی 470. این شد لبه آسانسور. حالا اینجا که قرار شد تیره نباشه، بذار اصلا تیره رو موقت پاک کنم اینجا. بعد اینکه این تیره میخواد بخوره به دل این یکی، ولی الان تا کجا اومده؟ تا اینجا. بعد من اینو ادامه بدم تا برسه به این. این ادامه دادن میشه اکستند. برای اکستند کردن بعد من تیر رو انتخاب بکنم، این یکی تیرم انتخاب بکنم، بعد انتهای این تیری که قراره ادامه پیدا کنم انتخاب بکنم، یعنی این جوینتر رو، این تیر که میخواد ادامه پیدا کنه، این تیر که میخواد بهش برسه و این انتها رو که میخواد جا به جا بشه رو انتخاب میکنه. برای اکستند کردن یه گزینه داریم، ادیت الان جوینت فریم اج، با شیفت کنترل ام هم دسترسی داریم به این صورت. اگه بخواید اون انتهای مورد نظرتون روی یه ایکس خاص یا روی یک وای خاص یا روی یک زد خاص فیکس کنی، این سه تا گزینه به کار میاد. اگه بخواین اینو ادامه بدیم به نزدیکترین عضوی که بهش هست، این الان جوینت و نیرس فریم اور اج رو کلیک میکنید. اگه بخواین اینو تریم بکنید، یعنی تریم کردن یعنی از طول عضو کم بکنید، ببرینش عقبتر، این گزینه رو میزنیم. و اگر بخواین اکستند بکنیم، یعنی ادامه بدین تا جایی خاص، اینو انتخاب بکنیم. الان من میخوام اکستند کنم به این گزینه، میزنم ادامهش میده. حالا اینجا من میتونستم از اون گزینه الان جوینت و نیرس فریم اور اج هم استفاده بکنم، بزنم، البته اینجا رفت برگشت عقب. بعضی وقتا معلوم نیستین چیکار میکنم، بهتر همون گزینه آخر استفاده کنم، یعنی خودش رو انتخاب بکنم، این تیره هم انتخاب بکنم، این جوینت هم انتخاب بکنم، بیام اکستنت رو بزنم به این صورت. حالا کار کرده اون گزینه تیری من بگم، مثلا من از اینجا رسم کردم به اینجا، این تیکش اضافیه میخوام حذفش کنم، این عضو و نقطه انتهایش انتخاب میکنم، اینم انتخاب میکنم، میرم اونجا تیرین بگذارم، اون تیکه اضافی شو و حذف میکنم. خب اینم از تیر کنار آسانسور. خب آسانسور یه چیز دیگر هم داره، از این ور تا این انتها که نیامده، تا این لبه اومده، یه تیری هم اینجا تو این لبه بعد بگذاریم.
لبش و اینجاست. بذار ببینم تا آکس چقدر فاصله داره این لبه. تقریبا میشه اینجا دیگه. افقیش 1.80، حالا عمودیش مهم نیست. خب این لبه تیر، اگه مثلا من عرض تیر رو 25 سانت بگیرم، بعد نصف عرض تیر اضافه کنم تا برسم به آکس تیر، یعنی 12.5 با 1.80 میشه 1.92. باز از این گزینه آفست استفاده میکنم. اینو میکنم 25/40. حالا ارتفاعی کمتر از 40 هم اینجا میشه استفاده کرد، فقط اگر مثبت بدم میفته سمت چپش، اینجا میفته. بعد اینو منفی بدم که بیفته سمت راستش، به این صورت. خب این هم تیرای کنار راپل آسانسور. دیگه بازشویی مثلا با برای نورگیری اینا نداریم که از این تیرا بخواد. هر جای بازشو بزرگ داشته باشیم، بازشوی کوچیک داریم، مثلا برای این داکتا اینا مهم نیست، بازشوی بزرگ مهمه که باید کنارشون تیر بگذاریم. چیزی دیگه نداریم. خب نگاه میکنم میبینم بقیه سقف هام هم اینا ترسیم شده. خب تیرها ترسیم شد. اگر سازه شما فلزی بود ممکن بود نیاز به ترسیم بادبند هم داشته، مثلا حالا دیگه برای که نکتش رو بگیم همینجا، یه بگیم اینجا حالا ساز بتونی گرفته. گزینه ترسیم بادبند از این قسمته، کوک دراب بریس پلان الیویشن تریدی، اینجا هم داریم. اینجا مقطع میدید، اینجا مشخص میکنید پیند یا کانتینیوس که معمولا بادبند ها پین هستند. ایکس ضرب دری میزنه، وی هفتی میزنه. inverted V هشتی میزنه. XM back و XM forward قطری میزنه، ولی XM back بزنید راست به چپ این ترسیم میکنه بادبنده رو، XM forward که بزنید چپ به راست رسیم ترسیم میکنه. این تفاوت رو داره. بعد این دوتا گزینه پایین که صفره برای ترسیم، اگه صفر بگذاریم برای ترسیم بادبند های هم محوره بدون برون مرکزیت، اگه عدد بدیم برون مرکزیت میزنه. مثلا من 50 سانت برای لفتش میدم، 50 سانت هم برای رایتش میدم، از هر طرف نیم متر برون مرکزیت میده. ببینید اینجا نیم متر، بالا هم نیم متر، نیم متر، نیم متر. مثلا اگه اولی رو صفر کنم دومی عدد بدم، از پایین برون مرکزیت نیست ولی از بالا نیم متر برون مرکزیت میده. برای بادبندهای ای بی اف این استفاده میشه، برای همه هم داره، مثلا برای وی آر هم داره، برای وی آر سه تا داره.
سنتر لفت رایت، مثلا سنترش اینجا بدیم 1 متر، دوتای دیگرش رو صفر بدم، از وسط 1 متر به مرکزیت میکنه میده. حالا اگه اینا هم عدد بدیم، مثلا نیم متر، اول و وسط و آخر به مرکزیت میکنه، اینجا رو داده، اینجا رو داده، اینجا رو هم داده. حالا یه نکته هست، این گزینه‌ای که اینجا هست فقط رو گلید راین ها رسم میکنه و جایی اگر گلید راین مزاحم داشته باشه، مثلا الیویشن 2 رو بیاریم، مثلا من اینجا بخوام استفاده بکنم، فرض کنیم مثلا بادبند ایکس میخوام بزنم، من میزنم اینا رو از این طرف به ستون امتدادش نمیده تا این گرید لاین میگذره، این گرید لاین مزاحم میشه براش. تو اینجور موارد دیگه این گزینه کارایی نداره، از این گزینه استفاده میکنیم، از اینجا میکشیم تا اینجا، از اینجا به اینجا، مثلا این برای بادبند ایکسشه. اگه بادبند 8 بخوام، از اینجا به وسط تیر، حالا این وسط تیره اینجا الان گزینش فعال نیست، از این درا اسنپ آپشن گزینه مثلا لاین اند اند میت پوینت رو فعال میکنم که میت پوینت رو بگیره فعال بشه، اینجوری البته وسط نیفتاد. این همه نمیدارم اینجا بود وسطش. اینجوری میتونیم تعظیم بکنیم. خب این هم برای ترسیم بادبند اگر سازی فلزی بود، حتما برای ترسیم بادبند اینا رو رو پیند بگذارید، مختل هم خب مختل مناسب برای انتخاب، این حالا این بتونیه و فلزیش انتخاب بشه. خب تیرا که ترسیم بشه، مرحله بعدی ترسیم سقف هاست. ترسیم سقف و این گزیناش چند تا اینجا داره، این یکی و اینجا رو هم خود دسترسیش اینجاست، گزینه‌های مختلفش داره. این گزینه ترسیم سریعه، شما انتخاب میکنید مقطع سقفتون انتخاب میکنید مثلا، و مقاطع رو قبلا تو اینجا تو قسمت اسلب سیکشن یا دک سیکشن و دیوارا تو وال سیکشن ساخته باشه. این مقطع اینجا مثلا شما میخواید مقطع سقف تیرچه بلوک باشه، مثلا این مقطع تیرچه رو انتخاب میکنید، بعد میگی این تیرچه ها در راستای افقی هن یا قائم راستای تیره صفر بزنی، یعنی تیرچه افقیه. ببین این راستایی که انداخت یعنی تیرچه در راستای افقیه، اگه مثلا 90 بزنی یعنی تیرچه در راستای عمودی. با یک کلیک میشه رسم کرد، به شرط اینکه بخوایم بین گرید لاین ها رسم بکنیم، چنین دهانه ای باشه که کج باشه یه وچش، نمیشه اینو رسم بکنیم، دیگه یه وچ اینجا یه تیکش خالی میمونه. حالا در مورد تیرچه راستاش، اینکه افقی بگیریم یا عمودی، یه مقدار سلیقه‌ایه، سعی بکنید تیرچه رو در راستا اجرا بکنید که
نه طولش خیلی کم بشه نه خیلی زیاد. طولایی مثلا زیر 3 متر دیگه مناسب در نمیاد، بالای 6 متر هم معمولا نیاز میشه که شما برین تیرچه دوبل استفاده بکنید. تیرچه دوبل خب هم وزن مرده سقف و بالا میبره، همین که بالاخره هزینهش از لازه تیرچه ها، خب بالاخره تیرچه های بیشتری بعد استفاده بکنید اونا هم هزینه رو میبره بالا. سعی بکنید بین 3 تا 6 متر مناسبه برای دهان تیرچه، بیشترش ممنوع نیست، تا 8 متر هم حتی استفاده میشه ولی اقتصادی نمیشه. اینجا هم ببینید باز من این گزینه ترسیم سدی جواب نمیده، چون اینجا یه گرید لاین مزرم داریم، وسط خالی میمونه. یه گزینه دیگه داریم، این گزینه است. این برای پانل های مستطیلی جواب میده. خب این مقطعش رو اینجا انتخاب بکنیم، زاویهش رو اینجا مثلا 0 درجه. این گزینه این دو تا پایینش فعلا کاری نداشته باشیم، دو تا گوشش رو باید کلیک بکنیم. مثلا اینجا میگیرم موس رو نباید ول بکنم، الان ول بکنم اینجا میسازه وقت رو تمام بکنم. یه گوشه رو کلیک میکنم، ماوس رو نگه میدارم تا برسم به گوشه مقابلش، اونجا ول میکنم، به این صورت ترسیم میکنم. یا اینجا بین مثلا بذاری 90 درجه بزن. به این صورت ولی برای این دیگه نمیشه که تیکش خالی مونه. برای اونایی که دیگه مستطیلی نیستن یا تعداد ضلعاشون غیر از 4 این گزینه استفاده میشه. باز مقطع رو انتخاب میکنیم، زاویه قرارگیری تیچه، حالا راستای توزیع بار بگیم، مثلا اینو من 0 بگیرم، بعد این دیگه تمام گوشه ها رو یکی یکی کلیک کنیم. این گوشه اول لازم نیست که من کلیک موس رو نگه دارم، دومی، سومی، چهارمی، دیگه تمام که شد یک کلیک راست میکنم که ترسیمم تمام بشه. تیکه های کوچولو رو معمولا به جای تیرچه از دال استفاده میکنید. یه دال مثلا به ضخامت 15 سانتی، این یه تیکه، این تیکه که آسانسوره، اینجا هم که یه تیکه راپله است. معمولا راپله رو ما مدل نمی کنیم تو سازه، حالا بتونی و بعضا فلزی، بارش رو میدیم به 4 گوشش، یعنی میبینیم بارش چقدره، به 4 گوشش میدیم. خب اینجا آسانسور چیزی نمیگذارم، اینجا رو 4 گوشش کلیک میکنم، تمام کشو کلیک راست، یه دال اینجا رو راست کرد. یه تیکه کوچولو هم اینجا باید دال اضافه بکنم، چون اینجا راپله ما افقیه، اینجا یه تیکه کوچولو کجی داره که مثلثی شکل. خب اینجا برای که بگیره اینو باید گزینه، الان ببینید میخوام این گوشه رو بگیره ولی اسنپ فعال نمیشه، درا اسنپ رو میارم، اسنپ آپشن با پرپندیکولار، چون این راستا به این راستا عموده، یعنی از اینجا تا اینجا عمود به این راستای افقیه، پرپندیکولار یا اینترسکشن، مثلا اینترسکشن بزنم ببینم میشه، اینترسکشن هم میشه. بله با اینترسکشن فعال شد، کلیک راست میکنم، ترسیم میکنم، با گزینه پرپندیکولار هم میشد.
مثلا کدام بود این گزینه رو بذارم از اینجا به اینجا اینجا پرپندیکولار ببین نزدیکش که میشه یه عبارت پرپندیکولاری می نویسه یه دفعه اینجا بذارم کلیک کنم و تمام بکنم با کلیک راست ببینیم ترسیم تمام شد خب ها این کنسولر هم دارم این کنسولر رو بذارید از سیمیلار در بیارم وان استوری بذارم اینجا هم تیچی میشه بذاریم هم دال فرض کنیم فرض این تیچه بذارم حالا خیلی هم کوچیک نیست که دال بذاریم از این گزینه میتونیم استفاده بکنیم اینو بذارم تیچه توضیحش هم افقی باشه از این گوشه بگیرم تا این گوشه خب اینو من بیارم تو طبقات 3 و 4 و 5 3 4 5 6 و روف ریپلیکیت کنم طبقه اول و خرپشته دیگه نمیگذارم تو خرپشته هنوز من چیزی رسم نکردم اینجا میتونم از این گزینه استفاده کنم از این گوشه به گوشه فرض کنید حالا افقی هم بگیرم چون عمودیش دهانه زر زیاده 6 متر 40 افقیش 3 متر 40 اینجوری بگیرم الان سقفمون هم ترسیم شد خب ببینید این راسته ها رو حالا مثلا من 90 افقی گرفتم میتونی شما این راسته ها رو عوض بکنید مثلا میخوایم اینو 90 بکنیم از گزینه اساین شل این شل مربوط به المان های صفحه ایه اساین شل لوکال اکسس دو تا گزینه داره روتیشن انگل فرام دیفالت اورینتیشن و روتیشن انگل فرام کارنت اورینتیشن این دیفالتش اینه که اینا همه افقی باشن اینو شما هر زاویه بدین همون زاویه داره مثلا بزنم 45 درجه میاد موربش میکنه عددی بدین همون عدد رو در نظر میگه مثلا ببینید برای این یکی هم انتخاب بکنم جفتش همزمان بدم مثلا 40 یا اصلا 30 درجه اوکی بکنم جفتش و زاویهش میکنه 30 درجه حالا مثلا اینو انتخاب بکنیم گزینه دوم نسبت به راستایی که الان هست میچرخوندش مثلا اینو بزنم 30 درجه نسبت به این 90 درجه 30 درجه میچرخونه مثبتش باد ساعت گرده منفیش ساعت گرده حالا این 90 30 تا میچرخه میشه 120 درجه اگه بخوایم مثلا افقی باشه بعد اینو مثبت 90 یا منفی 90 بزنیم تا برگرده به راستای افق منفی 90 بزنم میاد افقی میشه به این صورت در مورد تیرار هم چنین وضعیتی هست تیرها رو هم ببینید و ستون ها
سکشن که من معرفی میکنم یه محور افقی محلی، یه سری محور محلی داره، دو و سه. یکیش که در راستای طولیشه دیفالت، دوش عمودی، سهش افقی. یا در مورد ستون هم همینطور، مقطع ستون بیاریم، سه افقی دو عمودی. فرض کنید این ستونی که 60 در 40 من کشیدم، میخوام برش گردونم 60ش بشه افقی. انتخابش میکنم. حالا اینجا یه دونه فریم نوشته انتخاب شد. اساین فریم لوکال اکسس. دو تا گزینه داره و بقیهش خیلی کاری نداریم، انگل و روتیت بادی. انگل، انگل یعنی زاویهش نسبت به حالت دیفالتش. حالا اگه من مثلا اینو 90 بزنم، اون دیفالتش حالا باید ببینید چی بوده. 90 بزنم نچرخوند، چون حالا من دیفالتش اصلا همون 90 رو انتخاب کرده بودم. از همون موقع ترسیم، وقتی که اومده بودم ترسیم بکنم، اینو زده بودم رو 90. الان دوباره بزنم 90 دیگه نمیچرخه. لوکال اکسس مثلا اگه بزنم 120 درجه میاد میچرخونتش این برش میکنه، بکنمش صفر و برنه میگرده. چرا صفر بدم افقیش میکنه. نودش بدم دوباره برمیگردونه رو 90 درجه. حالا مثلا فرض کنیم من اینو میخوام 90 درجه بچرخونم افقیش بکنم. اون گزینه دوم نسبت به وضعیت اولیش میچرخونه، وضعیت فعلیش. مثبتش پاد ساعتگر میچرخونه، منفی ساعتگر. حالا فرض کنیم منفی 90 بگردونم، الان 90 دیگه بر میگردونه میشه 0 درجه. به این صورت برای هر محوری هم یه چیز اینجا رسم میکنه با یه رنگ. محور یک که در راستای طولی عضو قرمز نشون میده، محور سه رو آبی نشون میده، محور دو رو سبز. حالا ببینید این سه که آبیه، یکی که قرمزه. برای تیرا الان تو پلان محور دو دیده نمیشه. بخواییم تیرا رو ببینیم بعد بریم تو الیویشن محور دوشون ببینید. دوشون سبز رنگ اینجا اینجوری نشون میده. برای تیرا ما مقطعی که ترسیم میکنیم دیفالتمون اینه که دو عمودی باشه، در راستای محور زد باشه. منطقی نیست که بخوایم برش گردونیم، ولی حالا به هر دلیل اگه خواستیم برگردونید، مثلا این تیره رو الان این محور دوش که عمودیه بشه سه عمودی، میتونیم از همون گزینه لوکال اکسس استفاده بکنیم. کجا بود؟ اینجا انگلش مثلا صفر که دیفالتشه، بکنید 90 میچرخه. چرخید، البته حالا چرخوندش که آوردش رو به پایین. میخواستید مثلا محور سش رو به بالا باشه، بعد 90 منفی میزدین. یا اگه بخواین نسبت به وضعیت فعلیش بچرخونید، از این گزینه دوم مثلا منفی 90
آوارش رو به پایین. حالا من 180 درجه به چرخونمش، میبرتش بالا. به این شکل. هرچند تیرها رو لازم نیست شما اصلا دستکاری بکنید. اتصالات تیرها رو شما گیردار ترسیم کردید. بذارید اینا دفاع نشه ببینید. گیردار بود. برای که ببینید اتصالات گیرداره یا مفصلی، تو قسمت ویو رو هر کدوم کلیک راست بکنید، تو اساینمنت اند ریلیز بهتون نشون میده. اگه ناون باشه یعنی که هیچ آزادی حرکتی نداره. اگه بخواید مفصلی بکنید، کلیر سلکشن کنم، مثلا این تیره رو میخوام مفصلی بکنم، تو قسمت اساین فریم ریلیز پارشال فیکسیتی میتونید آزادی درجات آزادیشو تو دو انتها تعریف کنید. نو ریلیز یعنی گیردار. 6 تا درجه آزادی تو ابتدا و 6 تا درجه آزادی تو انتها داره. اولی اکسیال لود یعنی حرکت در راستای افقی، در راستای طول عضو. این دوتای بعدی میشه حرکت در راستای محورهای محلی دو و سه. این ستای بعدی چرخشه، دوران. اولی چرخش حول محور طولی، دومی حول محورهای دو و سه. اگه بخواید اتصالی یا مفصلی بکنید، این ستای اول کاری ندارین چون آزادی حرکت نداره. این ستای بعدی رو تیک میزنید تو اول و آخر. البته تو تورشنش اگه هم اول تیک بزنید هم آخر، ناپایداری ایجاد میشه. شما باید یکیشو تیکشو بردارید، چون هم اول بتونه بچرخه هم آخر بچرخه، کلا میتونه به این صورت ناپایدار بشه در راست طول حول محور طولیش بچرخه. پس یکیشو آزاد بذارید، یکیشو تیک نزن. اینو اوکی بکنم، به این شکل نمایش میده. دو تا گلوله دایره سبز رنگ میکشه انتها و ابتدا که نشون میده مفصلی. اگه بخوایم فقط یکی از دو انتها رو مفصلی کنیم، مثلا میخوایم اولش رو مفصلی بکنید، ست اول رو تیک بزنید. حالا اول سبزه رو داره، آخر نداره. اگه بخواید کلن گیردار باشه، این تیکه رو میزنید و تمام. حالا فرض کنید من یه تعدادش رو مفصلی کردم، خب به این شکل. برای که ببینید کدوم ها مفصلیه، میتونید Set Display Option اینجا مثلا، البته این فعاله، اگر اینو بردارم برداشته میشه، اون گلوله سبز دیده نمیشه. بخواید دوباره ببینید Set Display Option تو Object Assignment End Release رو اگه بزنید، الان میبینید گلوله سبز داره، اون دایره سبز رو داره. بذارید برش کردیم به حالت دیفالتش، هم گیدارش بگیریم. یه سری چیزهای دیگر هم هست. الان مثلا رو هر عضوی مختش رو نوشته، بی چهل و پنج چهل نمیدونم. اگر اذیتتون میکنه اون نوشته ها، میتونید اینجا برگردین، این سکشنی که اینجا فعال شده تیک خورده بردارید. سکشن یعنی مخته رو نمایش بده. الان برش داشت نوشته صفحه خلوت شدش دیگه. مخته خواستید عوض بکنید، الان مثلا
ببینید به این من مقطع 45 در 40 اختصاص دادم، همینجا میتونم مقطع عوض کنم، هر مقطعی که دوست داشتم بذارم اوکی کنم، یا اینکه بیام عضو رو انتخاب بکنم Assign Frame Section Property، اینجا هر عضوی که خواستین بهش اختصاص بدین، یا اینجا اگه پیدا نمی کنیم یه بخش از اسمشو بنویسیم، مثلا میخوای اینو بکنیم 40 در 50، اینجا فیلتر میکنید انتخاب میکنید، الان این شد 40 در 50، یکی 45 در 40. من برگردم سر جاش، سعی بکنید تیرایی که در یک محور هستند هم راستای هم هستند ارتفاعشون یکی بشه، یعنی اینا مثلا همه بشه 40، اینا بشه تو یک محور ارتفاعشون فرق بکنه تو آرمز بندیش یه مقدار مشکل به وجود میاد، اون اختلاف ارتفاعه برای لایه پایین آرماتورها مشکل اجرایی به وجود میاره. دیگه تا همینجا باشه فعلا، ادامهش دفعه بعد.